مگه میشه با پاکت شیر قالب درست کرد؟ بله، این بستنی خنک و دلچسب کلی حرف برای گفتن داره. روی یه پاکت شیر رو با چاقو برش بدید. قسمت درپیچ رو جدا کنید و با یه تکه از پاکت حفره رو پوشش بدید. 3 پیمانه شیر، 3 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 1 پیمانه شکر، داخل قابلمه بریزید و مخلوط کنید. روی حرارت ببرید و وقتی شروع به جوشیدن کرد 1 پاکت خامه صبحانه اضافه و 1 دست کنید. مواد رو به 3 قسمت تقسیم کنید. به اولی 1 قاشق چایخوری وانیل، به دومی 1 قاشق غذاخوری عصاره زعفران و به آخری 1 قاشق غذاخوری پودر کاکائو اضافه و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. ابتدا لایه وانیلی رو داخل پاکت بریزید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی و 1 ساعت داخل فریزر بذارید. بعد لایه زعفرانی و مجدداً 1 ساعت داخل فریزر. در آخر هم لایه شکلاتی رو بریزید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ و چند تا چوب بستنی رو با فاصله درونش قرار بدید. یه شب داخل فریزر بذارید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. بستنی رو از پاکت خارج کنید و به راحتی برش بزنید. طعمش هم مثل ظاهرش معرکه است. کافیه یه بار امتحان کنید تا بفهمید چی میگم. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.